یه سوال خیلی مهم ذهن خیلی‌ها رو درگیر کرده که آیا ایران هم شاهد سیکر یا همون سرچر داره؟ این سوال بعد از کلی اتفاق و برخوردهای بسیار مهم و مبهم به وجود اومد. چطور یه پهپاد انتحاری ارزون قیمت میتونه توی قلب یه پایگاه شلوغ دقیقاً بره سراغ هواپیمای جاسوسی مثل آواکس یا مهمتر از اون بره سراغ موتورخونه یک نفتکش در حال حرکت یا حتی یک هلیکوپتر آپاچی که داره با سرعت از یک جا رد میشه؟ وقتی پای پهپادهای فوق پیشرفته و گرون قیمتی مثل ابابیل، مهاجر یا شاهد 149 غزه وسطه، چرا ایران هنوز برای شکار اهداف کلیدی سراغ شاهد 136 میره؟ درود بر شما. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. یک ویدیوی بسیار فوق‌العاده و استراتژیک رو برای شما آماده کردم که مطمئنم که جواب خیلی از سوالهای شما رو میده و بسیار هم مهمه. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم که از اون لذت میبرید. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین و از ویدیوهای استراتژیک آینده ما با خبر بشید. حتما لایک هم فراموشتون نشه. تا همین چند وقت پیش خیلی‌ها فکر می‌کردن پهپادهای انتحاری خانواده شاهد آرش فقط به درد زدن اهداف ثابت می‌خورن. یعنی یک بار مختصات رو بهشون میدی و اونا با GPS یا بیدو یا گلوناس و اینترنال نویگیشن یا همون اینرسی میرن تا برخورد کنن به یک هدفی که براشون تعیین شده. اما ویدیوهای جدیدی از مانورهای ناگهانی غیر متعارف و برخورد با اهداف متحرک این پرنده ها بیرون اومده که همه معادلات رو به هم ریخته. فکر کنید وسط کلی هواپیما و تجهیزات پیچیده داخل یک فرودگاه نظامی پهپاد شاهد مثل یک عقاب تیزبین میره جلو و دقیقاً نقطه حیاتی آواکسی که اونجا پارک شده رو هدف میگیره تا کامل از بین بره. یا توی تنگه هرمز بین 10 کشتی تجاری و باری نفتکش متحرک رو پیدا میکنه و میکوبونه دقیقاً به موتورخونش. چطور ممکنه؟ راز این دقت ویرانگر ورود نسل جدیدی از این پرنده هاست که به سیکر یا سرچر یا همون جستجوگرهای اپتیکی و حرارتی مجهز شدن. اما سوال اصلی اینجاست: با وجود اینکه ایران پهپادهای مدرن‌تر و پوسکلفتی مثل مهاجر، ابابیل یا حتی جت‌های انتحاری مثل شاهد 238 رو داره، چرا توی این مأموریت‌های حساس بازم قرعه به نام شاهد میفته؟ جوابش یک کلمه است: اقتصاد جنگ. ارسال یه پهپاد میلیون دلاری و پیشرفته به دل خطوط دشمن برای یه مأموریت انتحاری اصلاً عاقلانه نیست. شاهد با تمام ارتقاهای سنگین و مرگباری که براش اتفاق افتاده همچنان یه گزینه فوق‌العاده ارزون قیمت به صرفه و انبوهه. وقتی میتونی با هزینه ناچیز یه پرنده مجهز به سیکر رو بفرستی سراغ هدف، چه دلیلی داره سرمایه‌های گرون قیمت رو ریسک بکنی و اونها رو بفرستی جلو؟ حالا بیایم ببینیم که این سیکرها اصلا چی هستن و چه کار میکنن. وقتی که از سیکر صحبت میکنیم داریم از چشمها و مغز متفکر پرنده حرف میزنیم. پهپاد آرش 2 که یکی از دوربردترین گزینه‌های انتحاریه توی نسخه های پیشرفتش به چند مدل سیکر مجهز شده. یک مدل از اون مدل ها سیکر راداری پدافندخانه یا پسیو رادار هومینگ. این مدل برای سرکوب پدافند دشمن طراحی شده. امواج راداری رو جستجو میکنه، روی فرکانسش قفل میشه و مستقیم میره تو دل رادار دشمن. یعنی اپراتور پدافند یا باید رادار رو خاموش کنه و کور بشه
یا روشن نگه داره و برخورد آرش رو به جون بخره. مدل دیگه سیکر اپتیکی و حرارتی EOIR که هم روی آرش و هم روی مدل‌های ارتقا یافته شاهد 136 پیاده شده. اینجا دیگه کار به چشم پرنده واگذار میشه. یه دوربین حرارتی و قابلیت دید در روز رو که خیلی هم پیشرفته هست روی دماغه نصب میشه و تصویر زنده رو میفرسته به مرکز. اپراتور توی لحظات پایانی هدف متحرک مثل تانک در حال حرکت، خودروی زرهی یا شناور دریایی رو روی صفحه مانیتور علامت میزنه. از اینجا به بعد الگوریتم هوش مصنوعی و پردازش تصویر داخل پهپاد موسوم به همون الگوریتم ردیابی هدف یا همون لاک آن افتر لانچ قفل رو حفظ میکنن تا پرنده خودش رو برسونه به هدف، حتی اگر لینک ارتباطی موقتاً دچار اختلال بشه. پهپادهای سری شاهد هم همین مسیر تکاملی رو طی کردن. توی نسخه های جدیدتر این پرنده ها به مد کنترل دستی و اپتیکی مجهز شدن. پهپاد بعد از طی کردن مسیر طولانی با ناوبری ترکیبی پیشرفته یعنی ترکیب اینرسی و بیدو یا گلوناس مقاوم شده. توی مرحله پایانی به اپراتور وصل میشه. دوربین جلوی پهپاد تصاویر رو میفرسته و اپراتور هدایت نهایی رو برای اصابت دقیق به موتورخونه نفتکش در حال حرکت توی آبهای خلیج فارس یا حساس‌ترین نقطه یک هواپیمای آواکس که توی یک فرودگاه پارک شده رو به دست میگیره. تا الان خیلی‌ها فکر میکردن که این آواکس به صورت خیلی شانسی داخل اون فرودگاه مورد هدف قرار گرفته و شاهد اتفاقی بهش برخورد کرده. اما اینجا یک نکته فنی خیلی مهم داریم که باید بهش با دقت نگاه کنیم. این پهپادهای سیکردار معمولاً محدودیت‌هایی دارن، از جمله برد کوتاه لینک‌های ویدیویی مستقیم یا افت سیگنال در بردهای بسیار بلند. تازه پدیده جیمینگ و جنگ الکترونیک شدیدی هم که توسط دشمن اعمال میشه هم خیلی دردسرسازه برای این پهپادها. پهپاد انتحاری چطور میتونه توی برد بلند دووم بیاره و ارتباطش قطع نشه؟ اینجاست که نقش کلیدی پهپادهای رله ارتباطی وسط میاد. خیلی‌ها میپرسن پهپادهایی مثل شاهد 149 غزه، مهاجر یا ابابیل که کلی سر و صدا به پا کردن وسط این جنگ چیکار کردن و چه کاری از دستشون بر اومده؟ چرا ما هیچی از اونا ندیدیم؟ چرا کمتر خبر تهاجم مستقیمی ازشون میاد؟ مگه اینا معرفی نشدن به عنوان پهپادهای شناسایی و تهاجمی بزرگ و قدرتمند؟ پس چرا توی درگیری‌ها کمتر از قابلیت تهاجمیشون استفاده میشه؟ طبق اطلاعات منابع مطلعی که به دست اومده و تحقیقاتی که شده، پاسخ اینه: کارایی اصلی این پهپادهای بزرگ و گرون قیمت اصلا انهدام مستقیم و انتحاری نبوده. اگر قرار بود کشوری مثل آمریکا یا متحدانش با اون پدافندهای چند لایه و قدرتمندی که دارن بخوان اینها با اونا روبرو بشن و ایران بیاد پهپادهای میلیون دلاری مثل شاهد 149 رو بفرسته جلو برای حمله مستقیم، خیلی زود شناسایی و سرنگون میشه و شاید هم نشه البته، ولی احتمالش خیلی زیاده و اون ارزش استراتژیک و اطلاعاتیشون رو از دست میده. این پهپادها بسیار ارزشمند، گرون قیمت و نیازی به استفاده از تهاجمی مستقیم ازشون نبوده. اینطور که گفتن پهپادهای انتحاری ارزونی مثل شاهد آرش مجهز به سیکر وجود دارن تا کار کثیف و انهدام رو انجام بدن. پس نقش واقعی این پرنده ها توی میدون چی بوده اصلا؟ اینجاست که مهم میشه و داریم به جاهای جالبش میرسیم. پهپادهایی مثل شاهد 149 یا مهاجر در ارتفاعای بالا و نقاط امن خارج از دید دشمن پرواز میکنن. کارشون اینه که مثل یک دکل مخابراتی پرنده و استراتژیک عمل کنن. لینک ارتباطی پایدار بین اپراتور زمینی و پهپادهای انتحاری سیکردار مثل شاهد آرش رو برقرار نگه میدارن تا پهپاد انتحاری بتونه با خیال راحت و بدون اینکه تحت تاثیر مستقیم جیمینگ سنگین دشمن کور بشه تصویر زنده رو بفرسته و هدف رو از بین ببره. این یعنی یک تقسیم کار هوشمندانه و مدرن در داکترین نبرد پهپادی. صد البته کار شناسایی اهداف رو هم اینها انجام میدن، اهدافی که شاید از دید رادارها پنهون شده باشن یا تحرکات اهداف و خیلی از مواقع که رادارها کار نمیکنن یا توسط دشمن مورد هدف قرار گرفتن، این پهپادها نقش عمده‌ای رو توی شناسایی
انجام میدن و این طوری که گفته شده هم در زمان جنگ و هم همین الان هم در حال مأموریت مداوم هستن. اما یه نکته خیلی مهم، میخوام جواب یک سوالی رو به شما بدم که خیلی ها داخل ذهنشونه اما هیچ کس جوابش رو نداده یا شاید هم نخواسته جوابش رو بده. سوال اینه: چطور شد که سرعت پیشرفت پهپادهای ایران اینقدر سرسام‌آور و بروز شد حتی توی همین مدت کوتاه و این فناوری‌های مدرن مثل سیکر اینقدر سریع روی پرنده‌های ارزونی مثل شاهد نشست؟ همه شما میدونید که روسیه از توانایی پهپادی ایران استفاده کرده و میکنه و هر لحظه هم داره اون رو ارتقا میده. میبینید دیگه هر لحظه داره نسل‌های بعدی پهپادهایی مثل گران 1 و گران 2 میاد. اما نکته پشت پرده اینه که حضور مستشارای ایرانی در کنار روسیه توی جنگ اوکراین، البته نه برای جنگ، برای یه کار دیگه. عملاً این کشور هم قبل و هم در جریان جنگ تبدیل شده به یک آزمایشگاه بزرگ برای تست ایده ها و قابلیت های مختلف نظامی. قبل از اینکه ابعاد این جنگ کاملا شکفته بشه، این بستر تبدیل شده بود به فضایی برای تست ایده ها، از همین سیکر کردن پهپادهای ارزون قیمت شاهد گرفته تا نصب خلاقانه تجهیزات دفاعی مثل دوشپرتاب‌های پدافندی ایگلا روی بدنه شاهد برای مقابله با اهداف پرنده مثل هلیکوپترها یا حالا پهپادهای دیگه که دارن دنبالش میکنن یا میخوان اون رو منهدم کنن. اون محیط عملیاتی واقعی تمام ایرادهای نرم افزاری و سخت افزاری رو توی کوتاه‌ترین زمان ممکن گرفته، سیستم‌های پردازش تصویر رو پخته کرده و این پرنده ها رو تبدیل کرده به همین هیولاهای هوشمندی که امروز داریم میبینیم و همه دنیا دارن درباره‌شون صحبت میکنن. خلاصه اینکه پهپادهای انتحاری ایران دیگه اون پرنده های ساده خط کشی شده نیستن که فقط با یه نقشه از پیش تعیین شده پرواز کنن. ترکیب پهپادهای انتحاری ارزونی مثل شاهد آرش با چشم‌های بیدار سیکر، پشتیبانی شبکه‌های رله‌ای مثل مهاجر و شاهد 149 و تجربیات گرانبهایی که از دل میدون‌هایی مثل نبردهای اوکراین و روسیه بیرون اومده باعث شده معادلات نبرد هوایی کاملا عوض بشه. امروز ایران نشون داده که چطور میشه با کمترین هزینه بیشترین دقت و حد اکثر تلفات رو به تجهیزات چند میلیون دلاری دشمن تحمیل کرد. یه جنگ تمام عیار اقتصادی و تکنولوژی که ترکش‌هاش رو همه دنیا دارن میبینن، از بین رفتن رادارهای گرون قیمتی مثل تاد تا گنبدهای ارتباطی آمریکا، کشتی‌های در حال حرکت یا همین شناسایی هوایی که توسط این پهپاد شاهد انجام گرفته و آواکس رو منهدم کرده. اما به نظرتون قدم بعدی صنایع دفاعی ایران توی این ترکیب هوشمندی این پهپادها، یعنی ترکیب هوش مصنوعی با این پهپادهای انتحاری چیه؟ آیا نسل بعدی شاهدها بدون نیاز به اپراتور و کاملا خودمختار اهداف رو پیدا میکنن؟ خیلی دلم میخواد نظراتتون رو ببینم. میخوام ببینم فکر میکنید این آپدیت ها تا کجا پیش میره. نظرات و تحلیلاتتون رو برای من بفرستید و همینجا کامنت کنید، حتما میخونمشون. یادتون نره ویدیو رو لایک بکنید، سابسکرایب هم انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید و اگر هم دوست داشتین میتونین ویدیو رو برای بقیه دوستانتون هم ارسال کنید. و طبق معمول اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.